خیلی از خانم‌ها برای من پیام میدن، آقایونم همینجور. یه چیزایی میگن که واقعا خیلی دردناکه. خانم دیروز به من میگفت یه خورده توی این فضای مجازی به این خانم‌ها بگو برای هم نوع خودتون، برای هم جنس خودتون ارزش قائل بشین. اینقدر خودتون رو سبک نکنید، اینقدر کاری نکنید که خیلی راحت زندگی یکی پاشیده بشه. چرا میرین توی زندگی بعضیا که مرداشون حوالن و زنبازن یا اصلا خودشون هم نمیدونن از زندگی خودشون چی میخوان، برای شما پیام میدن یا حرفای قشنگ قشنگ میزنن گوش میکنید. شماها باعث میشین که زندگی ها به هم میخوره. من و خیلی حرفا و برعکسش هم بعضی از آقایونم گفتن. آقایی میگفت که من همه زندگیمو به نام خانومم کردم، بعد خانوم من عاشق رفیق من شد، زمام زندگی من همه رو برداشت رفت. و آقای دیگه هم میگفت که من برای خانومم چیزی کم نذاشتم، اونم همین کار کرد. و حتی یه خانومی برای من خودش پیام داد، گفت که نمیدونم الان چیکار کنم و تو کار خودم موندم، که همسری داشتم، زندگی خوب داشتم، بچه داشتم، یعنی خونه، ماشین، همه چی داشتم، هیچی کم و کس نداشتم، ولی نمیدونم چرا عاشق یکی دیگه شدم تو همین زندگی که بعد اون طرف هم زن بچه داشت. به من گفت من زنم رو طلاق میدم، با هم دیگه ازدواج میکنیم. خیلی چیزایی میگفت که همسر من به من نمیگفت. منم زندگی خودم رو از بین بردم خیلی راحت با دست خودم، که کل داستانشو برای من تعریف کرد. که حتی وقتی توی رابطه باش بودم همسرم فهمید، باز از من خواهش کرد، گفت تو این کار نکن به خاطر بچه ما، من تو رو میبخشم. که این برای من یه چیز خیلی با ارزشی بود و اولین بار بود شنیده بودم که یک مرد به زنش بگه من خیانت تو رو بخشیدم، تو وایسا زندگی تو بکن و من نادیده میگیرم. حالا یه وقت پیش اومده، 1000 بار برای مردا پیش میاد، حالا یه دفعه برای زن پیش اومد که خیلی آگاهانه بهش گفت که نکن این کارو، من تو رو میبخشم. اما من میگه که با اینکه همسر خوبی داشتم و این حرفم حتی به من زد، باز گفتم که نه، من دیگه نمیتونم، چون همین حرفی که تو داری به من میزنی، من فکر میکنم ادامه بدم ممکنه بعدا هر دقیقه همینو به من سرکوفت بزنی. خلاصی میگه با 1001 دلیل بی خود بی جهت زندگی خودم رو پاشوندم و از همسر خودم جدا شدم و رفتم با اون آقا زندگی بکنم. که اون آقا هم همش میگفت من زنم رو طلاق میدم. امروز فردا توی سیغه موندیم با هم دیگه یه مدت، بعد دیدم که این حتی زنشو که طلاق نمیده که هیچی نمیخوادم بده و گفت شاید همینه، دوست داری همینجوری با من ادامه بده، دوستم نداری هری. خیلی راحت به من گفت هری. که مونده بودم چیکار کنم، نه زندگی داشتم، نه خونه داشتم، نه هیچی. یعنی منی که برای خودم با ماشین شاسی بلند این ور اون میرفتم، توی حساب بانکی منم همیشه پر از پول بود. الان حتی پول گرفتن یه اسنپ رو ندارم که اسنپ سوار بشم از جای به جایی برم. زندگی خودم رو بی خود بی جهت از بین بردم. بهش گفتم خب فکر بکنی که راه برگشت نداری دوباره بری به همسرتو، همون مرد اول، خواهش تمنای منت یه چیزی بکنی؟ گفت نه. بعد از اینکه همسر من حرف که زد من گوش نکردم و جدا شدیم، اون بچه منو برداشت و تمام زندگی خودش توی ایران ول کرد و از کشور خارج شد و رفت جای دیگه، داره توی یکی از کشورهای خارج زندگی میکنه با بچه. و اون هنوزم ازدواج نکرده. اما من آواره این شهر و اون شهر شدم و الان با همینم که زندگی منو به خاطر این از بین بردم، با اینم زندگی نمی کنم. و این خانمی که دیروز با من حرف میزد میگفت که چند تا بچه داره و همسرش بدونه که مثلا اصلا نمیدونم برای چی با یکی دیگه دوست شده و همیشه اون یه راه دورم هست، با هم دیگه چت میکنن و من الان مدت چند ساله که توی یه خونه دارم به خاطر بچه هم باهاش زندگی میکنم. این به قول امروزی ها طلاق عاطفی. و این آقا گاگایی میره دیدن اون زن که یه شهر دیگه هست
و باز میاد توی همین خونه همینجوری هستیم به خاطر حفظ آبرو که بچه های من پیش دوست و رفیق و فک و فامیل ناراحت نشن. خیلی برای من حرف زد و خیلی ناراحت بود. گفت رو خدا توی این فضای مجازی یه خورده به این خانما بگید، یه خورده به این آقایون بگین که زندگی رو چرا اینجوری راحت از بین میبرین. یا خانمی که تو حتی شوهر داری بری با یه مرد دیگه که اونم زن و بچه داره دوست میشی، با هم دیگه چت میکنی، خب داری هم به خودت آسیب میزنی هم به خانواده اون داری آسیب میزنی. زندگی همینه، پایین و بالا داره. وقتی که یه مرد میاد تازه ازدواج میکنه هزار امید به زن میده، زن رو میاره توی یه زندگی، بعد وقتی میاد اون زندگی خیلی راحت هم اینجوری انگار که چجوری بری توی آب دریا یا زیر پات خالی بشه، این شن و ماسه بره و غرق بکنه تو رو. این الان این مرد با این زن همین کار کرده. مردی که برای زن و بچه خودش وفاداری نکرده، مطمئن باش برای تو هم نمیکنه. زندگی خودتو بی خود و بی جهت به خاطر یکی دیگه خراب نکن. فردا میبینی از اینجا مونده و از اونجا هم رونده میشی. یه خورده به همنوع خودمون احترام بذاریم، یه خورده به خاطر اینکه حالا اون طرف زن و بچه داره باشه بهش فرصت بده. اگر واقعا طلاق گرفته زن و بچهشو ول کرده، تو هم طلاق گرفتی، یه زن و یه مرد طلاق گرفته یا یه مرد زن مرده یا یه زن شوهر مرده میخوام با هم تشکیل زندگی بدن، این از نظر من نه، از نظر خود آدمای دیگه از نظر جامعه اصلا هیچ اشکالی نداره دو تا آدم تنها بخوان با هم دیگه زندگی تشکیل بدن. اما تو توی زندگی باشی و این آقا هم توی زندگی باشه، اینا یعنی که چی؟ یعنی که دارین هم خودتون رو نابود میکنی هم خانواده های دیگر رو نابود میکنی. میگم به هم دیگه فرصت بدین. همه مردی که من به نظر من اینجوریه، میگم مردی که از زنش و از خانوادهش دیگه بریده دوستشون نداره، خب آزادشون کنه، طلاق بگیره بره برای خودش با هر کی که دلش میخواد دوستی کنه یا ازدواج کنه یا هر کاری، و برعکس زنم همینجور. اما تا توی خانواده هستین، تا توی یه زندگی هستین، به هم دیگه خیانت نکنید به اسم طلاق عاطفی. طلاق عاطفی یه چیزی به نظرم یه اصلا حرف مزخرفیه، یا همون صیغه یه چیزی وحشتناکترین چیزیه که تو این دور زمانه الان مد شده. طلاق ازدواجم ازدواج، صیغه هیچ کجای دنیا نیست جز توی ایران. اینجا ما داریم دیگه، اینجا یا دارن زندگی میکنن یا دارن با هم دیگه دوستانه زندگی میکنن. موقعیتشون همه رو میسنجن، میشه 5 سال 6 سال حتی شده 10 سال، مثل دو تا آدم عاقل بالغ، مثل دو تا زن شوهر با هم دیگه توی خونه زندگی میکنن بدون که هیچ تعهد نوشتنی داشته باشن. اگه خیلی دیگه توی این مدت با هم دیگه مچ بودن، میتونن باز ادامه بدن، به پیری برسن، میرن ازدواج میکنن و اونو ثبت میکنن و واقعا به همدیگه وفادار میمونن. اگرم نمیتونن بعد از این مدت 2 سال 3 سال 1 سال 10 سال میبینن واقعا این کسی نیست که من برای زندگی خودم انتخاب کردم، دوباره خیلی راحت هم جدا میشن دیگه. هیچ مشکل خاص دادگاهی و اداری اینا براشون پیش نمیاد. این خانم خیلی ناراحت بود و من بهش گفتم از نظر من رهاش بکن. مردی که تو رو نمیخواد یکی دیگر رو به تو ترجیح میده، یا از نظر چت کردن یا از نظر حرف زدن، یا حالا میخواد هر چند ماه یک بارم بره از این شهر خودش به یه شهر دیگه، تو حساب بکن مثلا یکی توی رشت میخواد یکی رو دوست داره توی اصفهان، توی شیراز یا توی تهران، این همه راه اصلا از رشت تا تهران 5-6 ساعت راهه، بخواد بره برای فقط دیدن یه زن دیگه که میخواد یه چند ساعتی باش تو بیرون باشه یا حتی فوقش مثلا یه شبم با هم دیگه باشن، حالا اون فکر میکنه این ارزش داره، تو فکر کن که اصلا ارزش نداره. کسی که یکی دیگر رو جای تو گذاشته، اون آدم دیگه نباید برای تو ارزش داشته باشه. این خب نظر شخصی منه و من خیلی اینجور آدم ها رو درک میکنم که اینا چی دارن میکشن و چی به روزشون میاد. میگفت که من خیلی براش زحمت کشیدم، خیلی توی این زندگی زحمت کشیدم، تلاش کردم و منم موافق بودم. گفتم همیشه مقصر اون کسیه که زیادی میذاره.
یا زن یا مرد. اون مردی که زیادی برای زن خودش بها گذاشته بود، خونه، زندگی، ماشین، پول، همه چی، رفاه کامل داشت، اون زن وفاداری به اون مرد نکرد، با یکی دیگه رفت و زندگی خودش رو نابود کرد. اون مردم باز بچه خودش داره برای خودش تو یک کشور غریب زندگی میکنه، حتی دیگه به یه زن دیگه اعتماد نکرده که حتی زن بگیره. حتی میگفت که من هنوزم خبر دارم بعد از 7-8 سال این هنوز زنم نگرفته با بچه من، با همون چی آدم بگه آخه در زندگی میکنه، ولی این زندگیش اینجوری نابود شده. اون آقا دیگه اعتماد نمیکنه که یه زن دیگر وارد زندگی خودش بکنه و حتی پیش میاد همین بلا سر زن میاد که زنم اعتماد نمیکنه یه مرد دیگر رو وارد زندگی خودش میکنه. چه بسا فکر میکنه مردی که من سالهای سال زنش بودم، ازش بچه دار شدم، زندگی تشکیل دادم، با بد و خوب و دار و ندارش زندگی کردم، الان یکی دیگر رو به من ترجیح داده رفته، خب من چجوری میتونم الان به یه مرد دیگم که اونم خب یا طلاق گرفته است یا یه جوری مشکلات داشت یا اصلا کلا تا حالا ازدواج نکرد، بیام بهش اعتماد کنم، باش بیام بخوام دوباره زیر یه سقف یه زندگی رو شروع کنم. من دوستی دارم که همیشه میگه که خب آدم وقتی که با یکی نمیتونه دوباره باید به خودش این فرصت رو بده که یه شروعی دوباره داشته باشه. بهش گفتم از جوانی با یکی موندن فرق داره تا اینکه در پیری با یکی بمونی. یعنی که تو با یکی از جوانی از مثلا سن کم ازدواج میکنی، باهاش همجوری تشکیل زندگی میدی، بعد و خوب و همینجوری میسازی تا میرسی به یه سن مثلا 10 سال 20 سال با یکی داری زندگی میکنی، بعد آخر سر میبینی مثل همون جریان شن زیر پات خالی بشه تای دریا بخواد آب تو رو بکشه، اینکه اینم بیاد صندلی زیر پاتو مثل اون اعدامیا صندلی زیر پات مثلا بندازه تو رو اعدام بکنه. یه همچین بلایی هست که سر یه زن میاد که وقتی که مردش بیاد بهش نامردی بکنه، یا سر یه مرد میاد که زنش بیاد بهش نامردی بکنه. من به این دوستم گفتم نظر من اینجوریه که با یکی از جوانی باشی تا به پیری برسی، این زیباست، این قشنگه، نه اینکه بیای در سر پیری با یکی باشی. خب یکی من مثلا فرض بگیر یکی الان 50 سالشه یا 40 سالشه، یه شکست قبلی خورده، دوباره بیاد یه زندگی دیگه رو شروع بکنه با یه طرف جدید که اصلا هیچی نمیشناسی، اونم در سن بالا که اصلا کلا مشکلات قبلی همش تو ذهن آدم هست. هر چقدر آدم بگه من دارم فراموش میکنم، داریم ظاهر خودمون رو گول میزنیم. هیچ وقت گذشته آدم فراموش شدنی نیست، شاید کمتر یادش بیاریم به زبان بگیم، ولی تو ذهن ما همیشه هست و این یکی از بزرگترین چیزیه که به آدم آسیب میزنه که گذشته رو نمیشه فراموش کرد. من الان بیام فرض بگیر با یکی که همسن من تازه بخوام شروع بکنم یه زندگی رو، شما حساب کن من زندگی قبلی خودم رو داشتم با پر از کلی چالش، بعد بیام توی یه زندگی دیگه که اون طرف هم خب کلی چالش داشت، دوباره بخوایم از اول یه چیزی رو شروع کنیم، این نمیشه. اصلا هیچ وقت فکر نکنم اون زیبایی و اون لذت و اون قشنگی از اول خودش رو داشته باشه، چون خب گاهی آدم یاد میاره اوایل ازدواج خودش و سختی های اوایل ازدواجش و بچه دنیا آمدن بچه اولش و اون ذوق و شوقی که تو همون سن آدم مثلا تو مسیر زندگیش داره فرق میکنه تا اینکه الان بیاد یه سنی برسه 40 سال 50 سال تازه بخواد بره به قول این امروزیات تیر مستانشون بشه، میخوان ازدواج میکنن یا بخوان اون ذوق و شوق داشته باشن. هیچکی همچی چیزی رو نمیتونه بگه من واقعا میتونم تجربه کنم و خوشبخت شدم یا خوشبخت میشم یا خوشبخت خواهم شد. اینجوری نیست. پس سعی بکنید به نظر من حالا مثل حساب بکنه یه خواهر بزرگتر یا یه خواهر کوچیکتر یا گاهی اوقات به یکی میخوام چیز بکنم ازش یه چیزی بخوام، میدونم نقطه ضعفش رو میگم حرف خواهر غریبی تو گوش کن تا اینا میگم ضعفشه. به عنوان یه خواهر که حالا یا کوچیک یا بزرگ هرچی تو ذهن شما هست، توی غربت هست، همه چیزی هم اینجا دیدم و همه
مشکلاتی که سر تک تک همه آدم اومده و چی خودم دیدم، از ظاهر دیدم، چی در باطن دیدم، چی در این و اون شنیدم. بیایین اگه مردین واقعا مرد باشین. حالا پشت خانومتون نیستین، تو روی خانومتون هم نباشید. بیاین پهلوش باشین، همیشه در کنارش باشین، باش بسازین، باش زندگی بکنین. خب یه وقت که بدیهاشو میبینید خوبیهاش هم